سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم در مورد نت هلپرز، کانکشن ترکینگ و فست ترک توی روتر میکروتیک صحبت کنیم. ببینیم هر کدوم از اینها چی هستن، چه کاری انجام میدن و چه کمکی میتونن به ما بکنن. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. اگر ما توی روتر میکروتیک بریم تو قسمت IP فایروال، یه تبی داریم به اسم سرویس پورتس. تو اونجا اگه نگاه کنین یه سری پروتکل ها لیست شده. تو این شکل هم داریم میبینین مثل PPTP، TFTP و چند تا پروتکل دیگه. پروتکل هایی که اینجا لیست شدن پروتکل هایی هستن که وقتی پشت نت قرار میگیرن، یعنی توی شبکه قرار میگیرن که توی لبه اون شبکه داره نت انجام میشه، این پروتکل ها مشکل پیدا میکنن. علتش هم این هست که این پروتکل ها باید end to end کانکتیویتی داشته باشن، یعنی دو سر پروتکل، حالا اگه کلاینت سروری در نظر بگیریم، باید با همدیگه ارتباط مستقیم داشته باشن. اما وقتی ما نت انجام میدیم عملا یه روتری بین راه وجود داره که داره برای ما سورس یا دستینیشن پکت رو عوض میکنه. تو این حالت روتر با استفاده از این نت هلپرز ها که تو این سرویس پورتس اینجا مشخص شده کمک میکنه تا سیستم هایی که دارن از این پروتکل ها استفاده میکنن، حتی اگر پشت نت قرار دارن، بتونن از این پروتکل ها همچنان استفاده کنن. به عنوان مثال ما الان اینجا پروتکل PPTP رو میبینیم. اگر ما یک کلاینتی داشته باشیم که PPTP کلاینت هست و داره به یه جای VPN میزنه از طریق پروتکل PPTP و روی روترمون نت هلپرز فعال نباشه، اون کلاینت نمیتونه کانکت بشه. اما به صورت پیش‌فرض فعال هست و کلاینت ما میتونه کانکت بشه. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که از روی سیستممون به یه PPTP سروری کانکت بشیم. توی مرحله دوم از ما خواسته که بریم تو قسمت سرویس پورتس، اون PPTP رو تو قسمت نت هلپرزا غیر فعال کنیم. دوباره سعی کنیم ببینیم میتونیم به PPTP سرورمون کانکت بشیم یا نه. بریم با هم این آزمایش رو انجام بدیم. من توی کامپیوترم رفتم جایی که میتونم کانکشن VPN اد کنم. اینجا روی به علاوه کلیک میکنم، VPN پرووایدر رو میذارم بیلت این باشه، کانکشن رو اسمش رو میذارم به عنوان مثال PPTP. یه سروری من دارم توی شبکه خودم، آیپیش هست 192.168.63.1. تایپ رو میام میذارم PPTP. یوزرنیم پسوردی هم که اونجا ست کردم تست هستش. صرفا میخوام اینجا یه تست بگیرم. سیو میکنم اینو میگم کانکت بشه. من خیلی راحت اینجا کانکت شدم به اون PPTP سرورم. حالا میخوام برم توی روترم، توی قسمت سرویس پورتس PPTP رو دیزیبلش کنم، یعنی نت هلپرز رو برای PPTP دیزیبل کنم، ببینم همچنان این کانکشن من میتونه برقرار بشه یا نه. الان دیسکانکت میکنم اینو، میرم داخل روترم، وارد روترم شدم، میرم تو قسمت IP فایروال، میرم تو این تب سرویس پورتس، میبینم PPTP اینجا فعاله. اینو فقط الان غیر فعالش میکنم و دوباره برمیگردم رو کامپیوترم، سعی میکنم کانکشنم رو وصلش کنم. دوباره برگشتم روی کامپیوترم، اینجا همون کانکشن PPTP هست، سعی میکنم کانکت بشم. توی کانکتینگ میمونه و نمیتونه کانکت بشه. پس ما دیدیم یه سری پروتکل ها مثل PPTP احتیاج دارن که نت هلپرز براشون فعال باشه تا زمانی که پشت نت قرار دارن بتونن به درستی کار کنن. توی روتر میکروتیک برای هر پکتی که وارد روتر میشه یک کانکشن استیت در نظر میگیره. یه سری استیت ها تعریف کرده روتر میکروتیک که 5 تا هستن. اینجا با هم دیگه الان میبینیم چه استیت هایی هستن. اگر پکتی که وارد روتر ما شده پکتی باشه که داره یک کانکشن جدید رو ایجاد میکنه، اینو اصطلاحا میگن کانکشن استیتش نیو هستش. اگر پکت متعلق به یک کانکشنی باشه که از قبل ایجاد شده، اینو میگن کانکشن استیتش استابلیش هست، یعنی همه پکت هایی که متعلق به یک کانکشنی هستن که قبلا ایجاد شدن، کانکشن استیتشون استابلیشد است. اگر پکت داره یک کانکشن جدیدی رو ایجاد میکنه اما یه ارتباطی داره با یک کانکشنی که از قبل برقرار بوده، اینو بهش میگن ریلیتد هستش. به عنوان مثال شما وقتی که دارین کانکشن FTP برقرار میکنین، اول یک کانال کنترلی دارین و بعد از طریق اون کانال کنترلی یک کانال دیتا برقرار میشه که دیتا رد و بدل میشه. اون کانال دیتا رو میشه گفتش که ریلیتد هست نسبت به اون کانال کنترلیتون. حالت دیگه اینوالید هست. اینها پکت هایی هستن که به هیچ کانکشنی تعلق ندارن.
یه حالت دیگه که حالت آخری هستش حالت آنترکت هست. اینها پکت هایی هستن که توی قسمت از فایروال که بهش میگن را، ما تو این دوره در موردش صحبت نمی کنیم، اونجا رفتن براشون اکشن نو ترک ست کردن، یعنی گفتن این پکت ها رو ما نمیخوایم مثلا کانکشن ترکینگ ترکشون کنه. اگر بخوایم محتویات کانکشن ترکینگ رو ببینیم، کافی بریم تو تب کانکشنز. تو اینجا اطلاعات در مورد همه اکتیو کانکشن هایی که وجود داره رو شما میتونید ببینید، از چه سورسی به چه دستینیشنی با چه سورس پورتی و چه دستینیشن پورتی ارتباط برقرار شده، پروتکل چی هست، TCP استیت چی هست و یه سری اطلاعات دیگه. نکته‌ای که وجود داره اینه که کانکشن ترکینگ اگر غیر فعال باشه نت شما از کار میفته و یک سری رول هایی که شما توی فیلتر رول فایروالتون هم می‌نویسین که وابسته به کانکشن ترکینگ هم هست، اونها هم از کار میفته. پس باید دقت کنین که کانکشن ترکینگ برای این موارد باید فعال باشه. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که بریم کانکشن ترکینگ رو روی روترمون غیر فعال کنیم و بعد ببینیم وضعیت رول نتمون به چه شکلی در میاد. بریم آزمایش رو انجام بدیم. من میام روی روترم، میرم تو قسمت IP فایروال، میرم تو تب کانکشنز. اینجا داره به من نشون میده که ارتباطات من چجوری هستش، همه رو اینجا برای من لیست کرده. من اگه بیام روی این دکمه ترکینگ اینجا کلیک کنم، قسمت enable رو آتو هست، اینو بذارم نو اپلای کنم، بعد اوکی کنم اینو تا این پنجره بسته بشه. الان این برای من غیر فعال شد. اگه میبینید اینها هستش چون اینا هنوز تایم اوت نشده. یه مقدار زمان بگذره، چند ثانیه دیگه همه اینها تایم اوت میشه و همه این سطرها از اینجا حذف میشه. من اگه الان برم توی تب نتم، میبینم این قرمز رنگ شده برای من، نوشته masquerade action is not possible when connection tracking is disabled. گفتیم masquerade یک مدل نت هستش، گفته وقتی کانکشن ترکینگ غیر فعال باشه نمیتونه masquerade رو انجام بده. من برمیگردم تو کانکشن ترکینگ، اینجا کلیک میکنم، اینو میذارم رو همون حالت آتو، دوباره اوکیش میکنم، برمیگردم تب نت، میبینم رول نت من به حالت طبیعی و فعالش برگشت. یه قابلیت دیگه که فایروال میکروتیک در اختیار ما قرار میده فست ترک هستش. فست ترک یه روشی هست که به ما اجازه میده که پکت ها رو با سرعت بیشتری از روتر عبور بدیم. چون وقتی پکت داره از روتر عبور میکنه، قسمت های مختلفی هستن که این پکت رو چک میکنن و ممکنه روش تغییر ایجاد بدن یا محدودیت ایجاد کنن. اما با استفاده از فست ترک میشه یک سری از اینها رو دور زد یا اصطلاحاً بایپسشون کردش. معمولا فست ترک برای کانکشن هایی که تو وضعیت استابلیشد و ریلیتد هست استفاده میشه. وقتی که فست ترک برای یک پکتی فعال میشه، دیگه فایروال، کانکشن ترکینگ، سیمپل کیو و یه سری موارد دیگه برای اون چک نمیشه. پس باید خیلی دقت کنین وقتی میخواین از فست ترک استفاده کنین. درسته که میتونه پرفورمنس روتر شما رو افزایش بده، اما این به قیمت از دست دادن خیلی از قابلیت ها هستش. یعنی کنترل شما عملا روی اون پکت خیلی کمتر میشه. پس اینو عملا باید برای بسته‌ای استفاده کنین که نمیخواین توی فایروال براش تغییر انجام بدین یا فیلترش کنین، نمیخواین روش کیو اعمال کنین. در مورد کیو بعداً صحبت میکنیم. یه محدودیتی هم که کانکشن ترکینگ داره اینه که در حال حاضر فقط TCP و UDP رو ساپورت میکنه. یه تستی که برای فست ترک انجام شده توی روتر RBB13 اینجا تو این جدول داریم میبینین. وقتی که فست ترک فعال نبوده، ماکسیموم تروپوتی که تونستن ازش بگیرن 360 مگابیت پر سکند بوده. CPU یوزیج روتر شده بوده 100% و 44% از این 100% رو فایروال داشته استفاده میکرده. روی همون روتر اومدن فست ترک رو فعال کردن، تروپوت روتر به 890 مگابیت پر سکند رسیده، CPU یوزیج روتر شده 86% و تنها 6% اون رو فایروال داشته استفاده میکرده. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که رول های لازم رو توی فایروال میکروتیک بنویسیم تا بتونیم از قابلیت فست ترک استفاده کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من وارد روترم میشم، میرم تو قسمت IP فایروال، تو همین تب فیلتر رولز روی به علاوه کلیک میکنم، میرم تو تب جنرال، چین و فوروارد انتخاب میکنم، میام این قسمت پایین، قسمت کانکشن استیت، گزینه های استابلیشد و ریلیتد رو انتخاب میکنم. یعنی میخوام فست ترک رو برای کانکشن هایی که استیتشون استابلیشد هست و ریلیتد هست داشته باشم. بعد میرم توی تب اکشن، تو اینجا اکشن رو میذارم فست ترک کانکشن و رو اپلای کلیک میکنم. من این کارو که انجام دادم، نگاه کنین این رول رو من نوشتم
یه رول به صورت خودکار اگه نگاه کنین داینامیک اینجا اضافه شدش که اینو خود روتر اضافه کردش. من احتیاج دارم یه رول دیگه هم بنویسم، چون همه پکت ها وقتی ما فست ترکش میکنیم عملا فست ترک براشون انجام نمیشه، ما مجبوریم یه رول دیگه هم بنویسیم. من میام همین رول رو بازش میکنم، ازش یه کپی میگیرم. این دفعه میرم اکشن رو، شرطم همونها هستش اینجا اگه نگاه کنی established و related، اکشن رو میرم میذارم accept، میذارم اکشن accept باشه و اوکیش میکنم. اونهایی که فست ترک میشن اینجا نشون میده، یه سری پکت هم که فست ترک نمیشن اگه نگاه کنین کانتر اینجا داره نشون میده. این کار باعث میشه که روتر من منابع کمتری رو برای پردازش پکت ها اختصاص بده. از اون طرف به قیمت این تموم میشه که من کنترل کمتری رو این پکت ها دارم. گفتیم پکتی که فست ترک میشه عملا فایروال، سیمپل کیو، کانکشن ترکینگ و یه سری قسمت های دیگر رو بایپاس میکنه. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردید.